ассалому алайкум шунавандаҳои арҷманд. ба таваҷҷӯҳи шумо гуфтор аз силсилаи хониши адабӣ. қироати китоби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон «Тоҷикон дар оинаи таърих аз ориён то сомониён». китоби чорум, гуфтори 96-ум. بعد از گسترش تمدن اسلامی مفسران اسلام آمدند که برای مسلمانان تحصیل علم را فقط در آموختن فقه اسلامی می دیدند و مردم را به آموزش علوم طبیعی، طب و غیره تشویق نمی کردند. سپس مسلمانان از جهت مفکوروی به عقب‌مانی شروع نمودند و تمدن اسلامی رو به تنزل آورد. در اثر همه این روندها در طول عصرهای من بعد مسلمانان و تمدن اسلامی تا جای ضعیف و ناتوان گردید که یگان کشوری اسلامی را پیدا کردن دشوار بود که از تصرف و اشغال اروپایی ها ایمن مانده باشد. حتی به دست آوردن استقلالیت به پرقوت شدن جهان اسلام مساعدت نکرد. امروز شماره مسلمانان جهان به 1.3 میلیارد رسیده است و ما دارای بزرگترین ذخیره های نفت در جهان می باشیم. ما ثروت های زیر زمینی زیاد داریم و تمام جزئیات کار را در ساحه های اقتصاد جهانی و مالیه می فهمیم. از 180 دولت جهان در 50 دولت ما قدرت حکمرانی را در دست داریم. آوازهای ما در ساختارهای بین الخلقی می توانند نقش حل کننده را بازند، ولی با وجود همه این ما پراکنده و ناامید به نظر می نماییم و اتفاق و همراه نیستیم و سطح برادری و وحدت را که تقاضای اسلام است پیگیری نمی کنیم. دینمان ما را به آن تلقین می کند که برای حمایه مسلمانان آمادگی گیریم، ولی ما بدبختانه برای این آموزش علوم، ریاضیات و غیره را تشویق نکردیم که از ضروریات آن دنیا نیستند. ما امروز حتی قدرت آن را نداریم که برای مدافعه کشورمان اسلحه استحصاری خودی را براریم. ما نه به مضمون بلکه از همه بیشتر به شکل ظاهری کلام الله اهمیت می دهیم و تنها به شرح و ایضاح حرف به حرف حدیث های پیغمبر تکیه می کنیم. محض این ابرمردی دوراندیش و مسلمان کامل در کشورش اصلاحات معارف و شعور دینی را پیگیری نموده، با راه معتدلگرایی، تحمل پذیری و تشویق علم و دانش و معرفت پیشرفته مالایزیای عقب مانده را در طول 17 سال سروزیریش به کشوری پیشرفته عالم تبدیل داد. او در زمینه تجربه از بحران عقب ماندگی و فقر و بینوایی رهانیدن مسلمانان کشورش در نشست‌های با نفوذ بین المللی بارها از مملکت‌های پیشرفته غرب و دولت‌های ترقی کرده عالم دعوت به عمل آورد که برای پیشگیری تندگرایی، تروریسم و تخریبکاری واسطه بهترین مبارزه با جهالت، بیسوادی، تعصب و قشاقی، همچنین گسترش معرفت دینی و دنیوی در امور اسلام است.
او به منظور کمک و دستگیری کشورهای عقب مانده و رشد نیافته عالم پیشنهاد نمود که دولت‌های ثروتمند جهانی فایز معینی را از حساب درآمد خویش برای تحکیم ساختارهای اقتصادی و اجتماعی از قبیل بنیاد راه‌های آهن و ماشینگرد، نیروگاه‌های برقی، همچنین در سطح متمدن برای ماندن سیستمی تحصیلات و معرفتناکی دینی و دنیوی جدا نمایند. ولی متاسفانه این پیشنهادی عاقلانه و ابتکاری نیک بغیر از هماوازی جزئی و رساندن یاری‌های بشردوستانه چندان دستگیری نیافت. همه این عامل‌ها ناگزیری تنظیم رسم و آیین‌های ملی و عنعنه و مراسم‌های دینی از جمله اصلاح شعور ملی و دینی را در جمهوری ما نیز تقاضا می‌کند. اصلاح شعور دینی و به تنظیم دراری رسم و آیین‌ها راه و واسطه اساسی فعال ساختن عامه به حرکت آوردن نیروی خلاق و سازنده و آفریدگاری مردم می باشد. ضرورت هماهنگ و همقدم ساختن شعور ملت به طلبات زمان و روند تفکر انقلابی عصر 21 بلند برداشتن مقام و نقش واقعی دین در حیات امروزه جامعه و از آلایش‌ها پاک ساختن آن، همچنین اصلاحات وضع امروزه برگزاری رسم و آیین‌ها و مراسم‌های ملی و مذهبی را پیش می آورد. باید گفت که در جشن و مراسم‌ها و عنعنه‌های ملی و دینی ما والاترین ارزش‌ها احترام و بزرگداشت انسان، پاس خاطره نیاگان، مهر و پیوند خانوادگی و اولادی و صداقت به سنت‌های ملی و فرهنگی محفوظ مانده است. این مراسم‌ها نشان دهنده به هم پیوندی همه قشرها و طبقات جامعه ما، از بین نرفتن مهر و شفقت، آدمگری، همدردی افراد جامعه می باشد. اصلی فلسفه مراسم‌ها ماهیت باطنی آنها نیز در همین وحدت بخشی، به هم پیوندی و کوششی در کنار هم بودن انسانها، هم در لحظه های شادی و خرسندی و هم در حالت های غم و مصیبت است. ولی متاسفانه در برگزاری رسم و آیین‌های ملی و عنعنه و مراسم‌های دینی که یکی از حساس ترین رکن حیات معنوی و عنصر روانی و اجتماعی ماست، در هم برهمی و افراط و تفریط‌های زیاده به نظر می رسد که تدریجاً ادامه یافتن آن به وضع اجتماعی و اقتصادی جامعه بی تأثیر نمی ماند. ما 8 سال پیش 9 ایولی سال 1999 بار اول مسئله تنظیم رسم و آیین و مراسم‌ها را به میان گذاشته بودیم که تدریجاً یک اندازه سبوکی و دیگرگونی‌های مثبت در برگزاری آنها رخ دادند. اما قیاس و نتیجه‌گیری‌ها نشان می‌دهد که این امر خیر را نه همه مردم درک کردند. جدیت این مسئله و ماهیت اصلی آن را فهمیدند. سبب اساسی این به نظر من در موافقت نکردن شعور ملی و مذهبی ما به طلبات زمان معاصر، انیقترش افضلیت تعصب و خرافات و سطح پست شعور ملی و دینی مانعی اساسی به اندازه ضروری عملی نگردیدن تنظیم مراسم خواست. چنان در بالا ذکر کردیم، رسم و آیین‌های مردمی ما
اساساً در دایره دو تمدن تاریخی، آریایی و اسلامی، تشکل و تکامل یافتند. قسمی بیشتری عنعنه و سنت، رسم و آیین و جشن و مراسم‌های خلقی که امروز در بین مردم ما معمولند، محصول مرحله اسلامی است. اکثر این مراسم‌ها همچون یک رکن فرهنگی ملی ما شناخته شدند، ولی با مرور زمان و تحت تأثیر عامل‌های گوناگون به تغییرات شکلی و معنایی دچار شده بیشتر ماهیت ضیافت و طعام دادن و طعام خوردن را به خود گرفتند و امروز اصل و ماهیت اساسیشان را تا اندازه گم کردند. واقعاً قسمی از مردم ما با سبب ظاهر پرستی بی اساس و در اجرای مراسم‌ها و معرکه آرایی‌ها پایبند تعصب و خرافات بودن خود با عملهای دست می‌زنند که نظیر آن در یگان گوشه دیگری عالم به نظر نمی رسد. یعنی رفتار بسیار عائله‌ها، خواه دارا باشند خواه نادار، مقار خلقی با سوزن جمع کردن و با شاخه به باد دادن را میماند. ظاهر پرستی و اسرافکاری و رعایه ناآگاهانه عنعنه و رسم و آیین‌های ملی و دینی در نوبت خود سد راه بلند گردیدن سطح زندگی اهالی می گردد. از این خاطر ما وظیفه داریم که رسم و آیین‌ها را از خرافات و تعصب برای امروز و آینده جمعیت نامطلوب تازه سازیم. آنها را با نظر داشتی امکانیت‌های اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی خودمان تنظیم نماییم. مهمترین آنها را همچون قسم ترکیبی فرهنگ و تمدن ملی حفظ کرده همه جانبه انکشاف دهیم و عنعنه و مراسم‌های قدیمه خلقمان را چون سرچشمه نادر و گرانبها پیش از همه در تربیه نسل‌های جوان استفاده بریم. جشن و مراسم ها باید عامل معین کننده و انکشاف دهنده سطح معرفت انسانی، شعور ملی و مذهبی، وحدت و یگانگی و جنبه سالم اخلاقی و جسمانی مردم باشد. در متحد ساختن جامعه و پیشرفت دولت نقش ارزنده گذارند. ولی متاسفانه وضع امروزه گذرانیدن رسم و تعامل‌های ملی از قبیل مراسم‌های خرسندی و ماتم بسیار تشویش آور است و آیین‌های پاک و مقدس دینی به معرکه‌های پرمصرفی خودنمایش دهی، جلوه دارایی و اسرافکاری تبدیل یافته است که خواه و ناخواه در پیشرفت اقتصادی و معنوی ملت مانعی جدی ایجاد می کنند. بنابر گسترش یافتن ظاهر پرستی و پست بودن سطح معرفتی دینی شهروندان، بسیار رسم و آیین‌های ملی و تعامل‌های دینی که باید در دایره یک خانواده و نزدیکان آن صورت گیرند، طی سالهای آخر به معرکه‌های پردبدبه و سیرخراجات مبدل گشتند و می گردند. گذشته از این باید گفت که برای اکثریت آدمان رعایه چنین مراسم ها همچون نشانه مسلمان بودن ارزیابی می گردد و این همه خرج و اسرافکاری ها به نام اسلام صورت می گیرند. ولی در اصل اسلام مایه روشنایی است
از خرافات و بدعت و زیاده روی پرهیز دارد و چون کامل ترین دینی جهانی به پیروان صادقش سعادت دنیوی و اخروی را عطا نموده، برایشان ظاهر پرستی و اسرافکاری ها را روان نمی بیند. چنانکه علمای شناخته دنیوی و دینی اظهار کرده اند، بدون تقاضای دینی مبین اسلام حالا مسلمانی مردمی کشوری ما بیشتر خصوصیتی مراسمی و معیشی کسب نموده، ارزش‌های اصیل اعتقادی به جای دوم گذاشتند. این چنین معنی دارد که اکثر مردمی ما به مسئله شناختی باید و شاید اصول دین و طبق رعایه احکام اسلام برگزارسازی مراسم ها کمتر توجه دارند. حتی بعضی معتقدان متعصب عمل نکردن را طبق این رسم و عادتهای اسرافکارانه و سیرخراجات که در جامعه ما رایج است نشانه از اسلام دور شدن، احترام نکردن سنت نیاگان و رفتار غیر شرعی و نامسلمانی می شمارند. مثلا مردمی تاجیک طبیعتاً فرزند دوست است و از وقتی تولد تا 7 سالگی فرزند خود پدر و مادر یک سلسله مراسم های خرسندی را که به مانندی گهواره بندان، چله گریزان، موی سرگیران و ختنه سور می گذرانند که در اصل مضمون جشنهای خانوادگی را دارند، ولی سالهای آخر این مراسم ها از دایره عائله بیرون برآمده وسعتی تعارف بیشتر کسب کرده اند و به اسرافکاری محض تبدیل یافتند. ما کوشش کرده ایستاده ایم که در کشورمان نسلی به کمال رسد که صاحب دانش معاصر، جهان بینی وسیع، اختصاصی بلند، زباندان و صاحب معرفت باشد، در عرصه بین المللی از دولت و ملت خود نمایندگی کرده تواند، برای ترقیات و آبادی وطنی عزیز و سرزمین اجدادی خود صادقانه خدمت نماید. ولی اکثریت عائله های کشوری ما پایبند خرافات و ظاهر پرستی شده، بجای فراهم آوردن شرایط ضروری برای تعلیم و تربیه فرزند خیش، سنت عائلوی و عادی ختنه را با اشتراک مهمانان زیاد به جشن پردبدبه و سیرخراجات تبدیل می دهند. حالانکه تعامل ختنه پسر برای مسلمانان همچون یکی از سنت‌های پیغمبر اسلام محمد مصطفی باقی مانده، وابسته به آن گذرانیدن یگان خیل جشن مخصوص فرمودن نشده است. موافق فقه حنفی شریعت اسلام و طبق عنعنه‌های اجدادی نیز آن یک عمل مأموری بوده، خرج و صرف زیاد و دایر کردن مراسم را تقاضا نمی کند. در اکثر کشورهای عربی و ایران و افغانستان، پاکستان، عملی مذکور در دوامی از 8 تا 40 روزگی فرزند به یگان جشن و معرکه انجام داده می شود که هم از جهت روانی و هم از لحاظ طبی و سلامتی زیان آور نیست. سؤالی به میان می آید که پس چرا مردمی ما این سنت عادی را همچون مراسم قبول کرده خراجاتی بیهوده می کنند؟ وظیفه مقدسی پدر و مادر پیش از همه تربیه نمودن فرزندی با آداب، خوش اخلاق، وطن دوست و وطن پرور می باشد. ولی برای مردمی ما برابری به دنیا آمدن فرزند، گذرانیدن 10 مراسم و آیین‌های درکار و نادرکار و کشیدن باری خراجاتی بیهوده رسم شده است.
مراسم‌های عقدی نکاح نیز از حد گذشتند و آنها باعث مشکلات پدر و مادران نوخانه‌داران، اینچنین به مهاجرت مهنتی رو آوردن بسیار شهروندان ما پیش از همه جوانان شدند. علاوه بر این، عقد نکاح از یک سلسله مراسم ها از جمله خواستگاری و نانشکنان، فاتحه، صندوق بران، سر و پابینان، آردبیزان، چایگشتکی دختران، بزم دوستان داماد، عقد نکاح دولتی و دینی، آشی نهار از دو طرف، توی خاصه در طرف خانه، عروس فراران، روی بینان، داماد طلبان، خدا طلبان، روغن ریزان، دختر بینان و باز چندین عنعنه‌های داد و گرفتی بیهوده و سیرخراجات و میان شکن عبارت می باشد که نه هر عائله تاجیک قدرتی گذرانیدن آنها را دارد. در اینجا سوال به میان می آید: آیا برای بجا آوردن همه مراسم های نامبر شده که مردم ما آنها را همچون رسم و آیین قبول کرده است یگان ضرورتی هست؟ در چنین شرایط که مزد میانه مهنت از 200 سامانی بالا نیست، چرا ما چاره‌بینی های ظاهر پرستانه و مانند چایگشتکی دختران و بزم دوستان داماد، آشی نهار و روی بینان، داماد طلبان و خدا طلبان را به مراسم های ملی نسبت داده اجرای آنها را حتمی می دانیم؟ طبق معلومات آماری در کشور در یک سال به حساب میانه زیاده از 60,000 جشنهای خانه‌دارشوی برگزار می گردند. تنها برای گذرانیدن این چاره‌بینی ها زیاده از 300,000 سر چاروای کلان و میده ذبح کرده می شود که خراجات عمومیشان به 770 میلیون سامانی می رسد. همه خوب می دانند که عقد نکاح مراسم شادی و خرسندی است و هر یک جوان و هر پدر و مادر آرزو دارد به این روزی مراد رسد، ولی آن نباید به منبر خودنمایی و به دست آوردن آبرو و اعتباری ساخته و دروغین تبدیل داده شود. البته بهتر است که بجای این عملی بیهوده و یک هفته دسترخوان آراستن، پدر و مادری عروس داماد به فرزندانشان اشیا و جهاز ضروری روزگار را فراهم آورند تا اینکه آنها در قدم‌های اولی زندگی به مشکلات روبرو نآیند. همزمان با این ضرور است که در بابت برگزار کردن مراسم‌های دولتی، جشن‌های کسبی، تشکیلات و کارخانه‌ها، تدبیرهای کاری مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی که باعث خراجات بیهوده مبلغ‌های بودجه می‌گردند نیز محدودیت‌ها جاری کرده شوند. ما هنوز در سال 1999 خرج و خراجات از حد زیاد و اسراف‌های ناجا و ظاهر پرستانه مردم کشور را محکوم نموده با اشاره به آیت اسراف کنندگان برادری شیطانند هشدار داده بودیم. بار دیگر اینجا می خواهم در اساس آیات قرآنی این را از نو تأکید کنم، زیرا قرآن برای مسلمانان سرچشمه اساسی و بیگزند دین مبین اسلام است. مثلا در سوره الاعراف آیت 31 قرآن خطاب جهت اسراف نکردن به همه بنی آدم آمده است: ای فرزندان آدم، از نعمتهای خدا بخورید و بنوشید، تنها اسراف نکنید که خداوند اسراف کنندگان را دوست ندارد. خدا به امر اسرافکاران اطاعت نکردن را در سوره الشعراء آیت 151 تأکید کرده
در سوره مؤمن آیت 42 اسراف کنندگان را آشکارا اصحاب النار یعنی دوزخی نامیده است. این امر نشان می دهد که اسرافگری و افراطگرایی در اسلام گناهی عظیم است. واقعاً اگر ما مسلمانیم و احترام به قرآن مجید داریم، چرا خلاف فرمایش آن عمل کنیم و رو به اسرافکاری آریم که برایمان زیانی مادی و معنوی می آورد و سبب عقب ماندگی جامعه ما می شود؟ این اسرافکاری ها در زمانی که ما از وضع بحرانی نو بیرون آمده ایم و هنوز در زینه گذریش هستیم، بجز زیان و خطر برای آینده کشور دیگر ماهیت داشته نمی توانند. تحلیل و مشاهده ها ثابت می سازند که با سبب در سطح پست قرار داشتن معرفت دینی، مردم ما به زیاده روی های بیهوده راه داده با این رفتارشان در زندگی خود دشواری و مشکلات صنعی ایجاد می نمایند. برخلاف ارزش های ملی و دینی، صرف کردن مبلغ یا ذخیره های مادی هم زیان اجتماعی و هم گناه دینی است. یک ذره از دارایی خود را بیهوده صرف کردن اسراف است و خداوند اسرافکاران را دوست نمی دارد. اسراف از جمله گمراهی های بدترین بوده، از بیخبری و درست نشناختن اصالت ملی و دینی خود ابتدا می گیرد. خودشناس بودن، حق را از باطل و حرام را از حلال فرق نمودن، نه به ضرر خود و نه به ضرر دیگران کار و زندگی کردن است. در این راستا خودشناسی تاریخی ما بی‌شبهه اهمیت حیاتی دارد. شناخت تاریخ خود و از آن سبق برداشتن برای تشکل هویت ما، تقویت ایدئال و آرمان‌های ملی بسیار ضرور است. ما از گذشته خود باید فرهنگی صرفه‌کاری را آموزیم. میراث فرهنگی ملت تاجیک پر از اندرز و حکمت‌های ضد اسرافکاری است. دین مبین اسلام مبارزه بر ضد نفس اسرافکار را جهاد اخلاقی و فرهنگی یعنی جهاد اکبر اعلان داشته است. اما تأسف آور است که مراسم‌های دینی ما سالهای آخر به ضیافت‌های با دبدبه تبدیل یافته‌اند و امروز دسترخوان معرکه‌های عزاداری از جشن و خرسندی کم فرق می‌کنند. مراسم‌های دینی باید در دایره احکام شریعت اسلامی صورت گیرند و باعث تأسف است که خادمان دین به بعض بدعت‌های مراسمی با سبب‌های نامعلوم همچون خیرات اساسی شرعی داده ایستادند. من می‌فهمم که مثلا مراسم جنازه چی اهمیت دارد. اسلام انسان را چی زنده باشد و چی فوتیده عزیز و مکرم می‌حسابد. از روی عقیده اسلامی انسان را برای آخرت گسیلانیدن، بر روح او نماز گزاریدن، دعا نمودن و غیره از واجبات برای زنده ها پیش از همه اهل خاندان میت می باشد. اما با نام آشی سری تختگی ضیافت آراستن عملی بسا ناشایسته است. شنوندگان گرامی، شما گفتار 96 را از کتاب پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تاجیکان در آینه تاریخ از اوریان تا سامانیان شنیدید. راوی علیزاده عبدالرشید خوجمقل، کارگردان شیرعلی نغزلی. پایان گفتار از سلسله خوانش ادبی. شاد باشید.